همه گوشی‌های سامسونگ قابلیت جدید آیفون 15 پرو رو دارن. اپل تو آیفون های 15 پرو به جای اسلایدر میوت از دکمه اکشن استفاده کرده تا کاربر بتونه با زدن این دکمه به دلخواه خودش کارهای متفاوتی رو انجام بده. اما میدونستین این قابلیت توی گوشی‌های سامسونگ خیلی وقته که وجود داره؟ برای فعال کردن این قابلیت کافیه به ستینگ برین، گزینه ادوانس فیچرز رو انتخاب کنین، گزینه سایت کی رو بزنید و دابل پرس رو فعال کنید. میانبر این گزینه به صورت پیش‌فرض برای باز کردن دوربین در نظر گرفته شده. اما شما به دلخواه میتونین هر برنامه‌ای رو که بیشتر استفاده میکنین انتخاب کنید تا با 2 بار زدن دکمه پاور اجرا بشه. DGLAND